سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. توی این قسمت میخوام در مورد تارگت های داکس صحبت کنم، اینکه چند درصد سود میتونه به ما بده و فقط موضوع این قسمت تارگت ها هستش. و دوستان قبل از شروع اینو بگم که برای مطلع شدن از تحلیل های جدیدتر و آپدیت تغییرات چارت لطفا کانال من رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو روشن بذارید. پس بریم برای تارگت ها. دوستان در رابطه با این تارگت هایی که میخوام الان قرار بدم اینو بگم که تا وقتی معتبرن که قیمت از 30922 پایین تر نیاد، پس تارگت های فعلی در حال حاضر معتبر هستن و بعید میدونم پایین تر بیاد. و حتی اگه قیمت از اون نقطه پایین تر هم بیاد، تارگت ها زیاد تغییر نمیکنن. این نیست که مثلا اگه تارگتی قرار 500% سود بده تبدیل بشه به 200%. نه، نهایتش 500% بشه مثلا 490%. پس خیلی چیز نگران کننده ای نیست. همون محدوده هستن تارگت ها، یه ذره بالا پایین قرار بشن. دوستان در مورد محاسبه تارگت ها اینو بگم که من نوک این شادو رو برای محاسبه در نظر گرفتم و شاید براتون سوال پیش بیاد که بگید مگه تو اونجا خرید زدی؟ مگه اون پایین رو شکار کردی؟ خب اینو بگم بله، توی تحلیل های قبلی، توی ویدیوهای قبلی شواهد موجوده. هنوز قیمت به این پایین نرسیده بود، نقطه ورود رو قرار داده بودیم. عکساش داخل کانال تلگرام هم موجوده. دقیقا روی قیمت فکر کنم 92.20 بود گفتم نقطه ورود هستش که میبینید دقیق تاچ شده، یعنی اوردر رو برداشته رفته بالا، حتی زیرش هم نرفته. این نقطه زنی رو داشته باشید. خب بریم برای محاسبه سود. دوستان تارگت های صرافی بایننس، تارگت اولش میشه 2029 که برابر با 220% سود و تارگت دوم برابر با 2042 که میشه 355% سود. اما این تارگت ها روی صرافی کوکوین خیلی خیلی بالاتره. دلیلش هم بهتون میگم. بریم برای صرافی کوکوین. دوستان در صرافی کوکوین تارگت اول ببین چقدر بالاه. تارگت اول 2080 میشه 770% سود و تارگت دوم میشه 0125 که میشه معادل 1250% سود. اگه دقیق ترم بگم میشه 1259%. یعنی یه چیزی بیش از 10 برابر، پولتون بیش از 10 برابر میشه. و این تارگت ها رو من همینجوری قرار ندادم و بگم خوشم اومده اینجا بذارم یه روزی قیمت بالاخره به اون بالا میرسه. نه، خود چارت اینو تشکیل داده، خود چارت این تارگت ها رو تشکیل داده. و اما دلیل این همه فاصله قیمتی بین تارگت های صرافی کوکوین با بایننس چیه؟ ببینید در صرافی بایننس روز لانچ توکن داکس، یعنی روزی که در این صرافی لیست شده، این شادو رو میبینید قیمت تا 2018 بالا اومده، قیمت تا اینجا بالا اومده. اما در صرافی کوکوین ببینید روز لانچ توکن قیمت تا 2046 بالا اومده و دلیل این که تارگت های صرافی کوکوین خیلی بالاتره این شادوی اینجا هست که قیمت های خیلی بالایی رو به خودش دیده، در واقع انتظارات رو بالا میبره و وقتی که قیمت تا این بالا اومده یه جورایی میخه این تارگت ها رو زده، یه جورایی بهشون گفته من دیگه به شما باید برسم. میدونی چی میگم؟ در واقع مهر تایید رو زده به اینا و دلیل اختلاف تارگت ها توی صرافی بایننس و کوکوین همین شادو هستش. اما سوالی که اینجا پیش میاد اینه که ما تارگت های کدوم صرافی رو در نظر بگیریم؟ صرافی بایننس که تارگت هاش پایین تره یا صرافی کوکوین که تارگت 1250% به ما داده؟ دوستان ببینید باید بررسی کنیم اینو و خیلی خیلی چی بگم آزاردهنده است، یه جوری بین یک دوراهی سخت واقعا. ببینید صرافی بایننس از نظر حجم معاملات اول،
معروفتره، برجسته‌تره، معتبرتره و نهنگ‌های زیادی، سرمایه‌دارای خیلی بزرگی داخلش دارن معامله انجام میدن. اما صرافی کوکوین از نظر حجم معاملات پایین‌تره، معروفیتش نه اینکه کم باشه ولی از بایننس پایین‌تره و نهنگ‌هایی که داخل این صرافی فعالیت میکنن خب از بایننس کمتر هستن و اینکه اعتبار صرافی بایننس بالاتره. یه مثال هم براتون بزنم در مورد معروفیت این صرافی‌ها. ببینید اگه یه توکن بخواد توی صرافی کوکوین لانچ بشه، سر و صدای خیلی خیلی زیادی به پا نمیکنه. تأثیر میذاره روی رشد قیمت، اما خب زیاد به چشم نمیاد. منظور از نظر اخبار هستش. خب ولی صرافی بایننس، نمیدونم شیبا رو یادتون میاد یا نه، توکن شیبا وقتی که میخواست داخل مثلا کوکوین لیست بشه خوب بودا، اخبار خوبی پیشید، ولی خب زیاد چی بگم، زیاد به چشم نیومد. ولی وقتی میخواست توی صرافی بایننس لیست بشه توی کل دنیا پیشید که آره شیبا میخواد بایننس لیست بشه، اولین صرافی خفنه و دیدید که چه تأثیری روی رشد اون توکن داشت و برای همین میگم که بیشتر چشم‌ها روی چارت صرافی بایننس هستش. حالا ما روی چارت صرافی بایننس سیو سود بزنیم یا کوکوین؟ اول از هر چیزی اینو بگم دوستان، لطفاً توی بازارهای مالی طمع نکنید. طمع خانمان سوزه، یعنی اون سودی هم که داشتی از دست میره، اینو بهتون قول میدم. طمع نکنید. اگه سود کردی سیو سودتو بزن، نوش جونت، ازش استفاده کن. ولی این که بخوای یک شبه پولدار بشی، مثلا میگی من یک شبه با داگز بتونم یک پول خیلی خفنی به جیب بزنم و تمام آرزوامو برآورده کنم، نمیدونم ماشین رویاهامو بخرم و ببین همه اینا توی بازارهای مالی اتفاق میفته ها، ولی خب به مرور زمان با معاملات زیاد، با سودهای بیشتر و ضررهای کمتر. این نیست که معاملات فقط سود باشه. پس لطفاً طمع نکنید. اینی که میخوام بهتون بگم نظر شخصی منه و در نهایت تصمیم اصلی با خود شماست که روی چه قیمتی سیو سود بزنید، توکناتون رو بفروشید. حتی خیلی هم ممکنه اصلا نذارن به تارگت اول هم برسه، قانع باشن بفروشن. این تصمیم کاملا شخصیه و در نهایت گیرنده تصمیم شما هستید و من فقط دارم نظر خودم رو میگم، چیزی که خودم عمل میکنم. دوستان بنا به دلایلی که من بهتون گفتم که صرافی بایننس بیشتر به چشم میاد، برجسته تره و من روی تارگت اول صرافی بایننس 50% یا 60% از سرمایه‌مو رو نقد میکنم. پس 50 الی 60% توکن های داگزم رو روی تارگت اول صرافی بایننس یه ذره مونده بهش میفروشم. خب تا اینجای کار 50% میمونه، درسته؟ بذار بگیم 60%. خب روی اون 40% یه باقی مونده، 40% برام باقی مونده. اگه قیمت نرفت بالا، یعنی اگه اینجا دیگه ترمزش رو کشید دیگه نرفت، همیشه تارگت ها یک بار مجدد تاچ میشن، یه ریتست صورت میگیره. من دوباره روی اون 40% هم اینجا خروج میزنم. پس این در صورتی که قیمت از این تارگت برگرده پایین. اما اگه قیمت بالاتر رفت، 40% که دارم و 20% رو روی تارگت دوم صرافی بایننس سیو سود میزنم. پس تا اینجای کار 80% توکنامو فروختم و اگه قیمت از اینجا دوباره برگشت روی تاچ مجدد سقف، اون 20% باقی مونده هم سیو میزنم. ببینید تحلیلات توی اون زمان قرار داده میشه، چون که باید واکنش قیمت بررسی بشه. اگه لگ سعودی جدید تشکیل بده، خب مشخص تارگت های بالاتری داره. پس در حال حاضر دارم من اینو میگم که روند سیو سود من چطوریه.
در آینده قیمت تحلیل میشه و با توجه به اون شرایط سیو سود تغییر میکنه. خب میمونه 20%. اگه از این بالاتر بره 20% دیگه دارم و من روی تارگت 1250 درصدی دیگه آخرین سیو سودمو زدم. خب اون 20% که مونده 15%شو روی تارگت اول کوکوین، 5% آخرشو روی تارگت دوم صرافی کوکوین میذارم، چون که واقعا حجم پول خیلی زیادی میخواد به اینجا برسه و اینکه قرار نیست همیشه تارگت دوم تاچ بشه، ممکنه تارگت اول تاچ بشه برگرده. پس کاری که من میکنم اینه، روی تارگت اول صرافی بایننس 60% نقد میشم، روی تارگت دومش در صورت رشد، در صورت صعود بیشتر 20% دیگه نقد میشم. تا اینجای کار 80% و اگه بالاتر رفت 15% تارگت اول صرافی کوکوین و 5% باقی مونده روی تارگت دوم صرافی کوکوین. و اینم بگم این فقط نظر منه، شما میتونی هیچی نفروشی تا تارگت اول صرافی کوکوین و بله سودش خیلی بیشتره و ریسکش هم بیشتره. اگه نرسی میخوای چیکار کنی، اینا رو باید در نظر بگیری و ممکنه حتی نفروشی تا تارگت دوم صرافی کوکوین. ممکنه برسه سودش بی نهایت خوشمزه است و سود خیلی قلمبه‌ای داره و ریسک اینم باید بپذیری که اگه تا اینجا نرسید چی. و بازم میگم تصمیم گیرنده نهایی شما هستید. کاری که خودم میخوام انجام بدم من گفتم. حالا شما فردا روی تارگت اول صرافی بایننس نفروشید، قیمت بالاتر بره بگی کاشکی نمیفروختم، کاشکی به حرفت گوش نمیدادم و این حرفا، گوشم از این حرفا پر زیاد شنیدم. پس تصمیم نهایی با خود شماست. هر جا که به سودتون قانع بودید خروج بزنید. بازم میگم طمع نکنید. داگز میتونه 1250% سود بده، بله میتونه، ولی خب هر چقدر تارگت بالاتر میره ریسکش هم بالاتر میره که ممکنه قیمت به اون نرسه. اینو باید در نظر بگیرید. پس حداقل سودی که داگز میتونه به ما بده 220% و حد اکثر سودی که میتونه به ما بده 1250% و این با توجه به شرایط حال حاضر هستش. ممکنه مثلا به تارگت دوم صرافی کوکوین که 1250% برسه یک خبر مثبت خیلی مهم بیاد، مثل آزادی مدیر عامل تلگرام، چه بدونم، یک خبر خوب بیاد و باعث بشه رشد بیشتری صورت بگیره و از اون تارگت هم عبور کنه. پس چیزی که من الان دارم میگم بر اساس چارت و هیچ اطلاعی از اخبار آینده ندارم. خب به آخر این ویدیو رسیدیم. من براتون آرزو میکنم که سود خیلی خفنی روی داگز نصیبتون بشه. سود خواهد بود، قطعا سود خواهد بود، فقط یکم صبر میخواد. لطفا کانال رو سابسکرایب کنید، کامنت فراموش نشه. روز خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.